این نقشه دنیا که خیلی هم دیدیمش غلطه، داره بهمون دروغ میگه. این تصویری که خیلی همون باهاش بزرگ شدیم تصویر درست دنیا نیست. نه آفریقا اینقدر کوچیکه، نه گرینلند همچین عظمتی داره. واسه همین الان کشورهای آفریقایی صداشون در اومده که بابا درستش کنین، این چه نقشه تو مدرسه ها درس میدین، بچه‌ها اینو میبینن فکر میکنن گرینلند، بگین اگه اندازه آفریقاست دیگه. در حالی که توی قاره آفریقا 17 تا گرینلند هم بچینی باز جا هست. Is it finally time to redraw the map of Africa? The African Union is backing calls to correct how Africa is represented on the world map. صدای قاره 1 میلیارد و 500 هزار نفری در اومده که بیاین از نقشه های دقیق تر استفاده کنیم. و نکته اینه که این فقط یک اشتباه اندازه‌گیری نیست، یک اشتباه نشون دادنی بصری نیست، پای چیزهای مهمتری وسطه. به خاطر اینکه نقشه فقط نقاشی نیست، که نقشه چه دیجیتال چه کاغذی بیشتر از این که تصویر باشه تفسیره، بیشتر از این که نقاشی باشه یه جوری دیدنه، یه روایته، یه تفسیری از این که این دنیا چه جور دنیاییه، کی چقدر توش، کی مرکز نشینه، کی حاشیه نشینه. تو این روایت هرچی بزرگتر نشون داده بشی انگار مهمتری. مرزها مهمه توش، اندازه ها مهمه، حتی اینکه چی بالا باشه چی پایین باشه مهمه، چی وسط باشه چی نباشه هیچ کدوم تصادفی نیست. من خیلی نقشه دوست دارم، از ویدیوهامونم مشخص احتمالاً من فکر میکنم تاریخ رو باید با نقشه خوند و البته تایملاین. واسه همینم ما خیلی وقت میذاریم برای اینکه نقشه ها رو درست کنیم، تایملاین های ویدیو رو درست کنیم، خیلی سعی میکنیم توش بهتر بشیم. اصلا فکر میکنم در این زمانه بدون اینا تاریخ خوندن یه خورده کار عجیبیه. خودم هم از بچگی نقشه و اطلس و اینا کتابایی بود که خیلی دوست داشتم ورق بزنم. رو دیوار و تو مغازه و اینا هم نقشه چشممو میگیره معمولا. ولی نمیدونستم که نقشه داریم تا نقشه. فکر میکردم نقشه یه چیز علمی بی‌طرفیه دیگه، چیز خنثی فقط اطلاعات رو بهمون منتقل میکنه. بعد فهمیدم نه، نقشه در واقع همیشه ابزار قدرت بوده. در طول تاریخ اونی که نقشه میکشه در اون لحظه یه قدرتی دستشه، یه کنترلی داره روی روایت، روی اینکه ذهنیت بده به نگاه بعضیای دیگه‌ای که دارن نقشه رو فقط میبینن و مثل من خیال میکنن نقشه است، به نگاه ما شکل بده. نقشه ها رو الان میبینیم تو این ویدیو، بعضی وقتا اونایی که دارن میکشن خودشونو میذارن وسط دنیا. ما الان عادت داریم به این نقشه از دنیا دیگه، این نقشه‌ای که آمریکا رو اینور نشون میده، اروپا رو وسط نشون میده، ما خاور میانه ایم دیگه، ما شرق وسطیم. نسبت به کی؟ ژاپن نسبت به کی شرق دوره؟ نیر ایست کیه؟ شرق نزدیکیه؟ یه نگاه اروپا محوری توش هست. برای همینم به اون منطقه غرب آسیا میگن خاور میانه، شرق میانه. این نگاه تو این نقشه است دیگه، از این نقشه میاد. و این نقشه‌ای که ما بهش عادت داریم بیشتر هم ازش استفاده میکنیم، نقشه‌های اروپا مرکز. ولی مثلا این نقشه رو ببینی، این از جمله نقشه‌هایی که چینیا نگاه میکنن و درست میکنن. چینیا اینطوری میبینن دنیا رو بعضی وقتا. چین خودش رو کشور میانی میبینه، خودش رو وسط دنیا میبینه. آمریکا هم شرق خودش حتی ممکنه ببینه. ولی کاری به اینش ندارم. نگاه کن اقیانوس آرام کجاست؟ ما عادت داره چشممون اقیانوس آرامو کنار نقشه ببینه دیگه، کنارای نقشه ببینه. ولی تو نقشه چینی اقیانوس آرامون وسطه. نقشه‌ای که الان تو چین خیلی پررنگه این نقشه. چین توی این نقشه نگاه میکنید، چین در مقابل آمریکاست. هم مرز هم ارز هم هستن، ببخشید، ولی مقابل هم دیگه هستن. تقابل واضحه. تو نقشه هایی که چشم ما بیشتر بهش عادت داره تقابل بین آمریکا و روسیه است. حتی جغرافیایی هم این تقابل رو اونجا میبینیم. میبینید چی میگم؟ پشت نقشه واقعا یه صاحب قدرتی داره تفسیر خودش رو از دنیا نشون میده یا دیکته میکنه که اینطوری به دنیا نگاه کنیم، یا حالا خورده مهربون تر بگیم با هر نقشه صاحب قدرتی داره پیشنهاد میده که اینطوری نگاه کنین به دنیا. نقشه بیش از این که تصویری از دنیا باشه تفسیری از دنیاست. و کی تفسیر میکنه؟ اونی که قدرت داره. تو این ویدیو درباره نقشه حرف میزنیم. میخوایم بریم تو تاریخ عقب، نقشه های قدیمی ببینیم از دوره‌های مختلف، ببینیم یعنی چی که نقشه در طول تاریخ تغییر کرده.
همیشه با نقشه قصه گفتیم، این بار میخوایم قصه نقشه رو بگیم. من اگه شما پرسم نقشه برای چی، الان میگی نقشه برای اینی که راهو پیدا کنیم دیگه، میخوام ببینم از اینجا تا اونجا چطوری برم، نقشه رو نگاه میکنم. نقشه برای راهیابیه. فکر میکنیم نقشه همیشه برای راهیابی بوده، در حالی که نه. بعضی وقتا نقشه برای این بوده که ببینیم جایگاه ما در جهان هستی کجاست. هر نقشه‌ای داره یه سری سوال جواب میده. امروز وقتی میریم سراغ نقشه، دنبال اینیم که مثلا ببینیم از کجا بریم، کدوم مسیر خلوت تره، چقدر تا مقصد راهه. ابزار روزمره راهیابیه برای ما، مسیریابیه برای ما. از این نظر کاربرد امروزش رو موبایل شبیه همون کاربرد 20 سال پیشش روی کاغذ و 50 سال پیشش روی کاغذ، تقریبا همون کارو داره میکنه. ولی همیشه اینطوری نبوده. قبلا، یعنی خیلی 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 قبلا، سوالهایی که نقشه جواب میداد در سطح پمپ بنزین کجاست و از همت برم یا حکیم برم و اینا نبود. نقشه سوالهای خیلی بنیادی تری رو جواب میداد در سطح ز کجا آمدنم بهره چه بود، مرکز دنیا کجاست، نظم جهان چه شکلیه، جای ما در این نظم کجاست. نقشه بیشتر از این که راه نشون بده، راه فهمیدن جهان بود. اصلا قدیمی ترین نقشه هایی که از تمدن های باستانی داریم، بیشتر از این که جغرافیا باشن، کیهان شناسی هن. جهان رو دارن میچینن مثل نقشه هایی که ما امروز داریم، ولی نه بر اساس موقعیت واقعی، بر اساس معنا. مرکز نقشه مرکز قدرته، مرکز معناست. این مدل تصور از جهان رو تو یکی از قدیمی ترین نقشه هایی که به دستمون رسیده میتونیم ببینیم. یه تیکه لوح گلی مال زمان بابله. دقیق نمیدونیم اینو کی کشیده، چطوری کشیده اینا، ولی یکی از قدیمی ترین هاست انگار. چند قرن قبل از میلاد در بابل کشیده شده. یه تیکش تو موزه بریتانیا هست که یه چیزایی میشه ازش فهمید. مثلا این که تو نگاه اینایی که اینو کشیدن، زمین کره نیست، زمین رو مثل سکه کشیدن. اون وسطش هم بابله، در میان رودان بین النهرین، عراق امروز. فرات از وسطش رد میشه. بعد این وسط دنیاست، وسط دنیای واقعیه، کنار آشور و ارمنستان و ایلام، آوارتو در واقع و ایلام و اینها. بعد دور این دنیای واقعی یه حلقه است، یه رودخونه‌ایه، مثلا بیتر سی، سالت سی، دریای شور، دریای نمک. اینجا دنیا تموم میشه. اونور رودخونه دیگه دنیای واقعی نیست. بیرون این حلقه دنیای افسانه‌ایه، دنیای ناشناخته است. میفهمید دیگه؟ این نقشه راه نشون دادن، مسیریابی نیست که چطوری بریم ارمنستان. اصلا اینو داره نمیگه. داره میگه بیاد دنیا رو نگاه کن، دنیا اینطوریه. ما که بابلیم، وسط جهانیم. بابل یک شهر نیست، بابل محل تلاقی زمین و آسمانه برای اینا، خاستگاه نظم کیهانیه. بعد حالا بقیه رو کجای نقشه بکشیم؟ این که بقیه رو کجای نقشه بکشیم جوابش اینجا نمیاد که اینا شرق ما هن یا جنوب ما هن. جوابش اینجا میاد که رابطه ما بابلی ها با اینا چیه؟ اینا دشمنن یا دوستن؟ میشناسیمشون یا غریبه و پر از دیو و اژدها و اینا هن؟ نقشه بابل ها این نقشه بابل قشنگ اینطوری نشون میده. این سرزمین افسانه هاست. گیلگمش مثلا میره اونجا سرزمین مرگه، مرکز امن، مقدس، بیرون خطرناکه، ناشناخته است. ما خوبیم، بقیه بدن. ما امنیم، بقیه‌ای که دور ما هستن خطرناکن، امن نیستن. اونایی که خیلی دورن دیگه خیلی خطرناکن. ما مقدسیم، اونا غریبن. یه تصویر خیلی ساده ای از دنیا که البته اگه خوب بهش نگاه کنیم انقدری آشنا، انقدر این نگاه به دنیا که ما خوبیم بقیه بدن، ما امنیم بقیه، انقدر نگاه آشناییه که اصلا آدم اذیت میشه نگاه میکنه این همه سال پیشم آدمای اینطوری فکر میکردن. این فکر خیلی قدیمیه هست. نمونهش هم یا تبلورش هم روی نقشه، تصویرش هم روی نقشه میشه دید. ولی خب همیشه نقشه اینطوری نبوده. جلوتر میتونیم بیایم یا اونورتر میتونیم بریم، در یونان میتونیم ببینیم که اینا نقشه ها رو
دیگه انقدر اسطوره‌ای نمیکشن، اصلا یه جور دیگه نگاه میکنن. قرن 6 قبل از میلاد مثلا یه نقشه‌ای داریم از یونان که میدونیم هم این بزرگوار کشیدتش. اینجا معلومه که نقشه کش دنبال این نیست که فقط بگیم ما کجای جهانیم، میخواد اصلا نشون بده و بفهمه با نقشه و به بقیه بفهمونه که اصلا این جهان چطوری هست، چطوری سرزمینا کنار هم قرار گرفتن. تو این نگاه یونانی کم کم نقشه از دل اسطوره جدا شده، مرکزش به جای اینکه مثلا یک شهر مقدسی، یه رود مقدسی اینا باشه، نقشه اون جاییه که منی که دارم نقشه رو میکشم وایسادم، من از اینجا دارم به جهان شناخته شده نگاه میکنم. سر و کله یه چیزایی پیدا میشه تو نقشه های یونانیایی اون موقع، چیزای محسوسه، چیزای قابل اندازه‌گیریه، مشاهده هایی هست، نسبت هایی هست، اندازه هایی هست، فاصله هایی هست. نقشه هنوز خیلی ساده است، هنوز دایره‌ایه، منتها یه دایره‌ای که دیگه وسطش الهی نیست، وسطش رمزال مقدس و اینا نیست. برای ما البته بیشتر هنوز شبیه نقاشی تا نقشه، چون ما نقشه های خیلی واقع گرایانه تر رو بهش عادت داریم. اما همین تصویر ابتدایی نشون میده که تصور اینا از دنیا چی بوده. تصور اون موقع اینا رو شاید از دنیا نشون میده. اولین تلاش برای اینکه روابط فضایی بین قاره ها رو به یه شکل تقریبا منطقی نشون بده. مثلا تو نقشش آسیا از اروپا بزرگتره که خب درسته، یا شمال آفریقا رو نگاه کنی که لیبی بهش میگه، عرض این لیبی تقریبا اندازه عرض آسیاست که درست نیست البته، ولی با توجه به امکانات اون موقع به نظر خطای قابل چشم پوشی میاد. و این ما رو میرسونه به اینکه از کجا میدونست، چطوری میدونست که اینطوری باید بکشه. نکتهش اینه که نداره از رو مشاهدات میکشه، از رو گزارشایی که مسافرا میدن، کشتیرانان و راهزنان و اینا میرن میان از مسافتایی که رفتن یه تخمینی دارن، یه تجربه‌ای دارن، اینا رو میگن، اینا یه سری حساب کتاب میکنن، میذارن اینا رو نقشه میارن نشون میدن رو نقشه. چیزی که این نقشه آناکسیماندر رو متمایز میکنه همینه که مشاهده و تجربه اهمیت پیدا کرده تو کشیدن نقشه. نقشه حالا میشه ابزار آموزش. میگن نقشه رو میزد به دیوار آکادمیشون، شاگردا رو میشوند اون پا، درباره جهان بهشون یاد میداد، توضیح میداد که دریای مدیترانه این شکلیه، نیل اینطوریه، نیل از جنوب میاد. نقشه ابزاریه برای فهمیدن جهان. همین مسیر تکاملی رو نگاه کنی، یه نسل بعد یونانی دیگه ادامه میده، با این تفاوت که حالا دیگه خودش سفر کرده، خودش رفته گزارش گرفته، خودش تجربه داره. نقشه باز دوباره داره از حالت ذهنی نزدیکتر میشه به یه حالت عینی، واقعا بازتاب تجربه است. نقشه‌ای که کشیده هکاتئوس، نقشه‌ای که کشیده هنوز دایره یونان وسطش، 3 تا قاره آسیا، اروپا، لیبی یعنی آفریقا اطرافشن، ولی یه تفاوتایی داره. معلومه که شناخت بیشتر شده، دریای کاسپیان اضافه شده. دریای کاسپیان یه جایی که من برای اینکه بتونم خودم از نقشه سر در بیارم، مخصوصا نقشه‌ای که خیلی گیج کننده است، دنبال یه جای آشنا میگردم دیگه. یه جایی که آشناست دریای کاسپیان و خلیج فارس، اینا رو که مثلا بتونم پیدا کنم، میتونم بفهمم آها این نقشه سر و ته، این نقشه اینطوری از این ور چرخیده. و از این لحظه، از این دوره تاریخی، سر و کله دریای کاسپیان تو نقشه ها پیدا میشه. و یه فرق مهمتر تو توضیحی که برای این نقشه نوشته، 3 تا قاره رو جدا کرده، مرز تعریف کرده، گفته رود نیل مرز آسیا و لیبی، رود دانوب مرز آسیاست و اروپا، مدیترانه مرز لیبی آفریقاست و اروپا. یعنی باز دوباره ذهنیت ما اینو نگاه میکنیم، میفهمیم اون موقع درباره جغرافیا داشتن چه ایده هایی رو توسعه میدادن، چطوری داشتن نظم میدادن به چیزایی که اون موقع فهمیده بودن. و نظم دادنشون، روایتشون از جهان فقط با آسمون نگاه کردن نیست، دارن از جمله به زمینم نگاه میکنن. زمین دایره است هنوز، ولی دایره‌ای که قراره کشف بشه، قراره شناخته بشه، چیزایی که جدیدن پیدا میکنیم اضافه کنیم رو نقشه. طبعا من اینا رو میگم دیگه، انقدر تو بی پلاس اینو گفتیم مشخصه دیگه، مسیر خطی نیست. اینطوری نیست که بگیم آها اون نقشه مقدس‌ها از بین رفت، حالا دیگه نقشه ها داره قدم به قدم. هیچی خطی نیست، اینم خطی نیست. اون نقشه های مقدس هم حتی همزمان تا قرنها بعد داره کشیده میشه، نقشه هایی که توش مکان مقدس مرکزه. ولی
آدمایی هم هستن که دارن نقشه ها رو در جواب سوال هایی میکشن که بر ما منطقی تره و طرز فکر پشت نقشه بر ما آشناتره. توی این مسیر یک آدم خیلی مهم که تغییر خیلی بزرگی داد بطلمیوس بود. بطلمیوس رو تو نقاشی مکتب آتن یه بار دیدیم دیگه که چه شکلی بود و کجا وایساده بود و اینا. بطلمیوس دانشمند قرن دوم میلادی، به زبان امروز در مصر، در اسکندریه است، در شهری که اسکندر مقدونی قرنها پیش ساخته بود. اون موقع شده بود مرکز علم و کتاب و ستاره شناسی و اینا. ایشون هم در اسکندریه تحت حکومت روم داشت کار علم و دانشی میکرد. از جمله اول از همه ایشون یه سیستم طول و عرض جغرافیایی ساخت که باهاش شما در واقع میتونی بری هر جایی روی زمین رو دقیق مشخص کنی. دقتش البته هنوز کامل نبود. مثلا فکر میکنن اقیانوس هند بسته است، یه خلیج بسته ایه. بعدها این باعث خیلی کشف‌های باعث برداشت اشتباه از کشف‌های بزرگی هم شد. ولی واقعا یک قدم فیلی برداشته بود بطلمیوس در تغییر نگاه ما به نقشه و کارکرد نقشه و تبدیل نقشه به یک ابزاری برای شناخت جهان. یک کتابی نوشت جغرافیا، 8000 نقطه روی زمین رو با مختصاتشون فهرست کرد. 8000 نقطه توی سه قاره اروپا، آسیا، آفریقا. توی این کتاب همه جهان شناخته شده رو آورد در قالب 26 تا نقشه. نقشه 6 که مال آسیاست، توش خلیج فارس رو میتونیم ببینیم. یونانی نوشته سینوس پرسیکوس اگه درست بخونم. کتاب دیگه هم داره البته مجستی، اون درباره اجرام آسمانی و نجوم و ایناست. تلاش هایی هم کرد که نقشه جهان کروی رو بتونه بیاره رو صفحه تخت. این پروژکشن یه کاریه که خیلی کار سختیه. ما الان بلدیم، میدونیم چطوری من بلد نیستم ولی میدونیم چطوری انجامش میدن. منتها اینم باید بهش فکر کنی یک کسی، یه آدمایی اینو ابداع کردن دیگه، با یک کسایی تونستن این ایده رو پیاده کنن که اینطوری میتونیم، ما که میدونیم زمین کره است، اینطوری میتونیم بیاریمش روی دو بعدی نشونش بدیم. از خود بطلمیوس نقشه ای نمونده، یه چیزایی که هست بازسازی های بر اساس اطلاعاتی که مونده، ولی واقعا بزرگوار انقلابی کرد در بردن نقشه کشی به سمت عدد و محاسبه و اینا و بنیان اساس نقشه های مدرن امروز ما هم روی همون پایه سواره همچنان. بعد میراث بطلمیوس رو کی ادامه داد؟ داستان نقشه کشی بعد از بطلمیوس یه مسیر مهمی داره. مسیرش فیزیکی از دل بغداد در حکومت اسلامی میگذره. فکری پایش پایه سنت فکری ایرانیه. درباره دوره عباسی صحبت میکنیم، امپراتوری عباسی، خلافت عباسی، مخصوصا زمان مأمون. امپراتوری اسلامی بزرگ شده، از هند رفته تا اسپانیا. الان خیلی براشون مهمه که بدونن چی کجاست. نهضت ترجمه و بیت الحکمه و همه اینا که افتادن دنبال این که حالا هرچی از یونانیا مونده بود رو بیارن، ترجمه کنن، بخونن، یاد بگیرن و ببرنش جلو. دانشمندا و مترجمای ایرانی و عرب و سوریانی زبان و همه چیو میخوندن، از جمله چیزایی که بطلمیوس نوشته بود. و اینجا اتفاقی که میفته خیلی جالبه، به خاطر اینکه در وقتی به بطلمیوس و جغرافیا میرسیم، اون فرمت رو گرفتن، فرمت رو از سنت یونانی گرفتن، محتوایی رو هم از سنت ایرانی گرفتن بردن توش و جهانی رو که کشیدن بر این اساس کشیدن. سنت ایرانی گرفتن یعنی چی؟ یعنی سنتی که از اوستا آمده بود، زمان ساسانی پررنگ شده بود، جهان بینی که رو هوا ساخته نشده بود، بازتابی از قدرت شاهنشاهی ساسانی بود. چون قوی بود، جهان بینی با دوام و پایداری ازش مونده بود که بعد از رفتنش هم داشت خودشو توی نقشه هایی که درست میشد، طرز فکر و نگاه به جهان و جغرافی نشون میداد. چی بود؟ نگاهش اینطوری بود، نگاه ایرانی اینطوری بود که مرکز جهان ایرانه. همونطوری که نگاه چینی اینطوریه که چین سرزمین میانیه، مرکز جهانه. جهان بینی ایرانی هم میگفت همه عالم تن است و ایران دل. اینا بی خودم نیست که اینطوری فکر میکردن. تمدنایی بودن که هر کدوم روزگاری قدرتی داشتن، با تکیه بر اون قدرت این ذهنیت رو پیدا کرده بودن. کجا میتونیم این دید ایرانی رو ما تو نقشه ببینیم؟ میتونیم تو کار ابوریحان ببینیم. سنت فکری در نقشه هایی که از ابوریحان هست. اصلا در
طرز فکری که ابوریحان خودش از اوستا آمده گرفته پیاده کرده هست. دنیایی که اوستا ترسیم میکنه اینطوریه. 7 تا سرزمین، 7 تا قلمرو که اهورامزدا خلق کرده، یکی از اینا خونیرسه. خونیرس از همه مرغوب‌تره، اندازش به اندازه اون 6 تای دیگه رو همه، و این خونیرس خودش میشه 7 اقلیم از هندوستان و عرب و عربستان و حبشستان و مصر و شام و روم و ترک و چین و ماچین و کجا و کجا، در دلش، در مرکزش ایران. این جهانبینی که 100 سال بعد از ابوریحان از قلم نظامی هم در میاد که همه عالم تن است و ایران دل، نیست گوینده زین قیاس خجل، چون که ایران دل زمین باشد، دل ز تن به بود یقین باشد. این نگاهیه که وقتی میگیم ابوریحان اینطوری میدید، رفته بود ببینه که سنت ایرانی، نگاه ایرانی چیه به جهان، اینو پیدا کرده بود. بازتابش تو نقشه های اون موقع میاد. خیلی از نقشه هایی که در دوران اسلامی کشیده شده بنیاد فکریش همین نگاه بیرونیه. بیرونی اولین کسی هم هست که سعی میکنه یک روش هندسی بیاره برای اینکه کره زمین رو مسطح نشون بده. یعنی یه چیزی گردی رو، یه چیز کره‌ای رو روی صفحه صاف نشون بده. بقیه نقشه های این دوره مثل نقشه های استخری و ابن هوقل و اینا هم تحت تأثیر همین تصویری هن که ابوریحان داده بیرون. ابن هوقل البته نقشه هایی که میکشه مثلا مکه رو میذاره وسط جهان، یعنی اون نگاه مذهبی هست، حالا اومده توی نقشه های اسلامی، ولی پشتش اون نگاه ایرانی به جهان هست. نقشه هاشون ساده است، رنگی میشه، از یه جایی کاربردی میشه، مقدسی اگه اشتباه نکنم رنگو اضافه کرده، رودها رو آبی میکشه، شنزارها رو زرد میکشن، راههای اصلی رو قرمز میکشن. اولین بار در جهان که رنگ به عنوان ابزار معنا دادن میاد توی نقشه. قبل از همه اینا باز تو دوره اسلامی خوارزمی یک کتابی نوشته به نام سورة الارض که اونجا تلاش کرده باز طول و عرض جغرافیایی و اینا رو مثلا حساب کنه، نقشه منظم و علمی از جهان بده. پایه اونم البته اطلاعات بطلمیوس. از نقشه های خوارزمی هم چیزی نمونده، ولی بازسازیش کردن، یه چیزایی در آوردن. به نظر میرسه که خود جهان خوارزمی بازسازی نقشه رود نیلش مثلا یه همچین چیزی بوده، یه همچین شکلی بوده. نکته جالب نقشه خوارزمی چیه؟ اینه که جنوب بالاست. جنوب بالاست و دور جهان هم همش آبه، همش اقیانوسه. البته اسم و اینا رو نقشه نیست، اسم شهر و دریا و رود و اینا رو خیلی مشخص نکرده، ولی توی کتابش اینا رو با مختصات آورده. دوره بعدی، ما البته چون تاریخ جاهای دیگر رو مرور کردیم میدونیم، دوره بعدی این مرکز علم منتقل میشه دوباره به غرب و به اروپا. و حلقه واسطه این چیه؟ حلقه واسطه این یه چیز ترکیبیه، یک نقشه هایی که جغرافیدان مسلمانی کشید در دربار پادشاهی مسیحی. درباره آقای ادریسی صحبت میکنیم. ادریسی متولد سیوتا در شمال آفریقا. ادریسی رو اگر واقعا یادتون باشه که کجا دربارش صحبت کردیم، میدونید که کجا کار کرد، کجا نقشه درست کرد. اگه واقعا یادتونه پرچمتون خیلی بالاست. ادریسی در دربار پادشاه مسیحی شاهکاری نوشت، در واقع یک کتابی نوشت، نزهة المشتاق فی اختراق الآفاق. یک کره نقره‌ای بزرگم درست کرد که دیگه همه دنیای شناخته شده رو نشون میداد. 15 سال نشست با یک تیم بین المللی از خبره‌ترین جغرافیدان‌ها و گزارش نویسان و اینا، همه دنیایی رو که میشناختن تصویر کرد. باز تو نقشه ایشون البته غرب سمت راست، جنوب بالاست، بر همین مثلا به آفریقا و مغرب و اینا مثلا این ور افتادن. پایین قبایل ترک و مغول و قفقازی و اینا که بهشون میگه یعجوج و معجوج، اینا رو میبینیم. بعد اینا رد کنیم میرسیم به خوارزم، بعد میرسیم به خراسان. از کنار خوارزم بعد از رشته کوه‌ها این دریای کاسپیان رو میتونیم ببینیم. تو خشکی کنارش هم نوشته لاهیجان. ما اینطوری راه خودمون رو پیدا میکنیم به لاهیجان، بعدش هم میگیم لنگرود کنار لاهیجانه. آدم از اینطوری رو نقشه ها مثلا چیز میکنه، ارتباط برقرار میکنه با نقشه. ما هم اینطوری برقرار میکنیم. 70 تا نقشه زیر نظر ادریسی کشیده شد با دقتی بیشتر از نقشه های قبلی. مثلا اومد سواحل مدیترانه رو کشید.
سواحل و بندرها و دره‌ها و رودخونه ها رو همه رو با یه دقتی کشید نزدیک به واقعیت. حتی به جای اون دایره های هندسی و ساده‌ای که سنتی میکشیدن، خطوط منحنی فرمای خیلی واقعی تر نشون داد، ترسیم واقعیت داشت میکرد. البته واقعیتی که اون موقع میدونستن دیگه واقعیت کامل نبود، ولی خیلی نسبت به قبلش دقیق تر شده بود. ادریسی دیگه نقطه اوج نقشه کشی دوره اسلامیه. حالا اگر مثلا بگیم اسلامیه، چون میگم اون طرف کشیده بود، در ایتالیا کشیده بود، سیسیل. ولی بعد از اون دیگه کمتر کسی تونست همچین پروژه‌ای را بندازه. نه به خاطر اینکه دانشش نبود، به خاطر اینکه زمانه عوض شد. صحنه نقشه کشی دیگه سپرده شد به غرب. اتفاقا شروع عصر اکتشاف و حرکت دریانوردان پرتغالی به خارج از سرزمین اروپا هم قبلا دیدیم از همین شهری بود که ادریسی ازش می آمد. به اولین شهری که حمله کرده همین سیوتا بود. اما قبل از این که به این برسیم، ببینیم از زمان بطلمیوس و یونان تا پایان سده‌های میانه تو اروپا چه خبر بود برای نقشه؟ چون ما تو این دوره که داشتیم صحبت می‌کردیم، نمونه‌هایی که گفتیم همه در غرب آسیا بودن. خود بطلمیوس هم که اسمش یونانیه ولی در اسکندریه مصر بود. اروپا چه خبر بود؟ نقشه چی می‌کشیدن اون موقع؟ اروپا اصلا تو این باغی که اینا نقشه می‌کشن نبود. امپراتوری روم که افتاده بود، در واقع فقط یه قدرت سیاسی نیفتاده بود دیگه، مسیر فکر و علم و اینا هم در غرب عوض شد. اون ساختار فرو پاشید، اروپا تیکه تیکه شد، کلیسا قدرت گرفت. اون سنت فلسفی و علمی یونان و روم رفت به حاشیه، دست کم در اروپای غربی رفت به حاشیه. اون دانش بخشش منتقل شد به بیزانس. واقعیتش اینه که غرب اروپا برای چند قرنی رفت سراغ مسیر دیگه. صحبت نقشه که میکنیم مسیر دیگه یعنی چی؟ یعنی همون موقعی که در دنیای اسلام مشعل بطلمیوس رو گرفته بودن دستشون، خوارزمی و بیرونی و ادریسی و اینا داشتن علم و فن و جغرافیا رو جلو می بردن، در غرب نقشه کشیدن بیشتر از این که وسیله‌ای برای اندازه‌گیری باشه، برای شناختن باشه، شده بود ابزاری برای روایت مقدس. نقشه های سده های میانه اروپا کتاب مقدسن، یه روایت دینی از خلقت و رستگاری، و برگشته بودن به همون تصویر قدیمی که مرکز جغرافیا کجاست؟ همون مرکز معنوی. مرکز معنوی کجاست؟ اورشلیم. پس اورشلیم میاد وسط نقشه. نقشه های تی او هست، اون موقع نقشه های تی شکله، کل دنیا گرده. اون تی هم خطایی که قاره ها رو از همدیگه جدا کرده. مثلا 600 تا نقشه در این سبک هست، خیلی ساده، خیلی نمادین، خیلی معناگرا، اصلا دغدغه واقعی بودن و جغرافیا و اینا انگار نداره. دنیاش 3 تا قاره است، رودخونه و دریا اینا رو از همدیگه جدا میکنن، میدونن زمین کره است ولی دایره میکشنش، مثل اون نقشه های قدیم بابل و ایناست از یه نظرایی. اورشلیم هم یه جایی که 2 تا خط صلیب همو قطع میکنن، همون جایی که مسیح مصلوب شد صلیب باید بیفته همونجا. پس دغدغه جغرافیا نیست دیگه، دغدغه داستان مذهبیه، داستان دینیه. شرق هم میذارن بالا به خاطر اینکه بهشت اونجاست. شرق اونجایی که داستان کتاب مقدس شروع میشه، پس باید بالا باشه، سرزمین خلقت، باغ عدن، ظهور ستاره مسیح و البته طلوع خورشید. اینم باز نشون میده نقشه رو با جغرافیشون نمیکشن، با دین و ایمونشون میکشن. بعد همین نقشه البته اومد جلو، یه خورده پیچیده تر شد، پر جزئیات تر شد، بزرگتر شد. مثلا این نمونهشو حالا حضوری که میشه رفتید هیچی، آنلاین هم خوب میشه توش نگاه کرد. ولی فارغ از کیفیت اجراش، منطقش همون منطقه، پر از تصویرهای اسطوره‌ای، حیوانات عجیب، وقایع کتاب مقدسی، شمایلی از عیسی بالای نقشه، از کشتی نوح هست توش، برج بابل هست توش، خیمه‌گاه اسکندر هست توش. مثلا دریای سرخ نشون میده، میگه این مسیر خروج بنی اسرائیل از مصر، اینجا از دریای سرخ رد شدن رفتن به سرزمین موعود. مرکز اورشلیم شرق بالای نقشه است. نقشه پاریس و روم داره توش، ولی واقعا بیشتر از این که به در کلاس جغرافی بخوره، به در کلاس دینی میخوره. نقشه های سده های میانه اروپا یه همچین چیزی بود. ولی نقشه کشی در اروپا ولی در این سطح نموند دیگه، وارد عصر اکتشاف شد و اصلا اروپایی‌ها نقشه هاشون دقیق تر شد، رفتن تو یک
فاز دیگه از این فاز الهیاتی کتاب مقدسی در اومدن که وقتی شروع کردن به سفرهای دریایی. اینو حالا بستگی داره چقدر دقیق نگاه کنی، چقدر بخوای بری پشتش عوامل رو نگاه کنی. دقیق که نگاه کنی پشتش تغییرات سیاسی و ژئوپلیتیک رو میبینی دیگه. بعد از اینکه جنگ‌های صلیبی و بعد از اینکه مغول‌ها و بعد از اینکه عثمانی و بعد از اینکه همه این شاهراهای زمینی راه ارتباط شرق و غرب گرفته شد، بسته شد، دست اروپایی‌ها ازش کوتاه شد، اروپا افتاد دنبال این که از یه راه‌های جدیدی پیدا کنه که بتونه بره سراغ هند و چین و این یعنی نیاز به نقشه عوض شد. خیلی نکته مهمیه دیگه. میگیم یه سری رخدادهایی هستن، اینا رخدادهای برسازندن در تاریخ، constitutive event هستن، تاریخی اثراتی دارن، اینا خیلی دیرپاتر از اونی که در نگاه اول به چشم میبینیم. مسیر تجارت زمینی بسته شد، نقشه پیشرفت کرد. از اواخر قرن 13 نقشه های علمی در غرب پیدا شد، مثل نقشه های پورتولان چارتس هم بهش میگفتن، نمپ. تمرکز روی سفرهای دریایی، نگاه کنید دریاها و خط ساحلی و بنادر و مسیر آبی و اینا توش از خشکی‌ها خیلی مهمتره و هرچی سفرهای دریایی بیشتر شد نیاز به اینا بیشتر شد. این شغل مهمی شد، شغل خانوادگی بود، تخصصی بود که شهرت می آورد. از این نقشه هم واسه مدیترانه می کشیدن، هم بالا برای بالتیکی که مثلا لیگ هانزا توش عملیات میکردن و میرفتن و میومدن و تجارت میکردن، اونا میکشیدن. کاربردایی که داشتن، نیازی که داشتن باعث شد این ابزار هی توش بیشتر و بهتر و اینها بشن. قشنگ دونه دونه اینا رو میبینی، حالا خطوط کشتی‌ها و بندرها و اینا رو توش داره، حیوونا رو داره. مثلا حیوونا هم الکی اونجا حیوان نکشیدن، یکی رفته اونجا دیده که مثلا یه اختاپوس غول‌پیکری اونجا هست، مثلا اینو داده اینا کشیدن رو نقشه. یکی اومده گفته اونجا یه نهنگی دیدم، نهنگ رو کشیدن رو نقشه. این نشون میده نقشه چقدر ابزار مهمی براشون بوده. جزئیات نقشه که میبینی هم چیزایی که میدونن توش جالبه، همون چیزایی رو که نمیدونن معلومه که سوراخ دانش رو با تخیل، با داستان پر میکنن. یه چیزایی یه کسی تعریف میکنه، میان میکشن، بعد حالا ممکنه ما نگاه کنیم عجیب باشه، اختاپوس گنده رو نقشه میکشن، به خاطر اینه که یه کسی، یه ملوانی، یه داستانی تعریف کرده از اونجا، اینطوری نشون میدن که اطلاع بدن، اینطوری نشون میدن که بگن آقا اونجا یه نهنگی هست که یکی اونو وقتی دید فکر کرد مثلا جزیره است. خب دارن با هم حرف میزنن از طریق نقشه. داریم وارد دوره میشیم که نقشه واسه شناختن دنیا نیست، یه ابزاری برای تصرف دنیای جدید هم هست. اونی که نقشه میکشه فقط دیگه جغرافیدان و دانشمند و اینا نیست که درگیر نقشه است، اون آدم بخشی از پروژه‌ای که داره دنیا رو اندازه میگیره که بتونه فتحش کنه. نقشش ابزاری دست بازرگان، دست دریانورد، ابزار امپراتور نقشه. همینطوری که نقشه کشی کم کم میره زیر چتر دولت، پیوند میخوره با استعمار، با بعدن با سرمایه‌داری در حال رشد، با ایده تسلط. نقطه اتصال دانش و قدرت و تصویر، این اونجایی که ما وارد رنسانس میشیم. رنسانس، انقلاب علمی، عصر اکتشاف، اینا تلاشایی که از قرن 15 شروع شد برای اینکه برن اطراف دنیا سرزمین‌های جدید بگیرن. به این میگیم عصر اکتشاف دیگه، Age of Exploration. ویدیو ساختیم یه بار براش، اسم خیلی علمی و اینا هم داره الان، Discovery، Exploration، خیلی اسم احترام برانگیزی داره، ولی در واقع یک رقابتی بود برای قدرت، برای گسترش مسیحیت. و همون موقع عصر اکتشاف با گسترش چاپ، با رونق علوم جدید، نقشه نگاری رو از اساس دگرگون کرد. نقشه تبدیل شد به ابزار اعمال قدرت و سندی برای ادعاها. جغرافیای بطلمروس رفتن بازخوانی کردن متنی رو که در سده‌های میانه در غرب تقریبا نادیده گرفته بودنش، بیشتر مسلمان‌ها بودن باهاش کار میکردن. اینو دوباره انسانگرایان ایتالیایی گرفته بودن دستشون، این درک تازه از فضا رو می آوردن رو نقشه های نشون میدادن که دیگه حالا نه فقط دقیق تر بودن، بلکه نگاهشون به محیط عوض شده بود. داوینچی در خدمت یک فرماندهی نقشه نظامی میکشید از شهر، نمای از آسمون،
هنوز هیچ نقشه کشی اینطوری نقشه نکشیده بود. صحبت سال 1502 زمان شاه اسماعیل صفوی. شاه اسماعیل مثلا تازه داره میاد که شاه بشه. از آسمون یه پلان خیلی تمیز دقیق داره میده. این فقط یه زاویه جدید نیست دیگه، یه نگاه جدیدیه به فضا. یه جوری داری میبینی که چشم هیچ وقت نمیتونه ببینه. این نگاه ساخته خود مهندسه. انسان داره فضا رو بازسازی میکنه که بهتر و دقیقتر بفهمتش و بهش مسلط بشه. همین داوینچی از توسکانی نقشه میکشه با توپوگرافی، با سایه زدن و کنتراست نور و تاریکی و اینا روی سطح صاف یه آماری بهت میده که کجا بالاست، کجا پایین، کوه کجاست، تپه کجاست، دره کجاست. داوینچی هم از هم قشنگه هم واقعا علمیه. اینا نمونه هایی هستن که چطوری جهان رنسانس داره نقشه کشیدن رو عوض میکنه. یا مثلا این نقشه باز دوباره مال همون دوره است، برای اولین بار کل 180 درجه عرض جغرافیایی و 360 درجه طول جغرافیایی رو همه رو در یک سطح صاف نشون میده. یک کار انقلابی. به لحاظ هندسی پیچیده است، کره رو داره سطح میکنه، از نظر فکری پیچیده است، داره کل جهان رو از بالا در یک لحظه میبینه، نه از اون جایی که نقشه کش ایستاده، نه در طول تاریخ، نه با قصه های تاریخی. یک کار تازه است و دیگه دارن نقشه هایی میکشن که دانشمندا استفاده میکنن، نخبگان و الیت و اینا استفاده میکنن، تجار و دریانوردا استفاده میکنن، بعد چاپ میشه، آدما هم استفاده میکنن، آدمای عمومی هم استفاده میکنن تا یه حدی. مخصوصا چاپ، چون نقشه اهمیتش به دقیق بودنشه، مخصوصا این نقشه ها، چاپ کمک میکنه که نقشه دقیق تر بتونه توزیع بشه، دست آدمای مختلفی بره، سریع گسترده بشه. نقشه دیگه حالا به زبانهای دیگه هم در میاد، ایتالیایی، اسپانیایی، هلندی، فرانسوی. نقشه جدید که در میاد روش میزنن new and more correct. مثل این کبابی ها که میزدن با مدیریت جدید، مثلا میخواد اعتماد جلب کنه، بگه ما دیگه مثلا گوشت خر کباب نمیکنیم، مدیریت جدید اومده. اینا میگه new and more correct، ما اعتماد به ما بکنیم، ما هر دفعه داریم میایم با یک چیز جدیدتر، اینو باید بگیرین. نقشه خاناتر، کم کم راهنما اضافه میشه به نقشه، لجند اضافه میشه که یه قراردادیه بین نقشه کش و نقشه خان که اینطوری نقشه رو بخونین. اینی که میگم منظورم اینه، اینی که نشون میدم منظورم اینه. اینا همه در خدمت اینه که استفاده از نقشه فراگیرتر بشه. یکی دیگه از کارهایی که باعث شد نقشه نگاری رنسانس از نظر فکری از اون قرون وسطا، سده‌های میانه جدا بشه، کاریه که گراردوس مرکاتور کرد. مرکاتور نقشه کش خیلی دقیقی بود، ولی مهمتر از دقتش نگاهش به خود علم نقشه بود. ایشون یه نسخه تازه‌ای از جغرافیای بطلمیوس داد. قبلا می اومدن نقشه های بطلمیوس رو بروز میکردن، آمریکا اضافه میکردن، مثلا کشفیات داشت میشد و اینا اضافه میکرد. مرکاتور گفت نه، اینا مربوط به نقشه های بطلمیوس نیستن. نقشه بطلمیوس برای زمان خودش بود، ما دیگه باید اونو بذاریم کنار، نباید قاطی کنیم با هم دیگه. نقشه هایی که اضافه شده بودن به بطلمیوس رو حذف کرد. نسخه مرکاتور از بطلمیوس فقط نقشه های خود بطلمیوس بود توش. میخواست بگه این مرجع نیست، این یک منبع تاریخیه، گذشته رو جدا میکنیم. حالا نقشه های جدیدی که میخوایم بکشیم یک اطلس جدیدی داد، اطلس مرکاتور. نقشه هایی که توش دیگه تفسیر دینی و اسطوره‌ای و اینا نیست، دنیا هم دنیای بطلمیوسی نیست. اطلس از اون موقع شد اسم عام برای کتابای نقشه، شد یک دستورالعملی برای ساخت نقشه های دیواری، روشی که این آقای مرکاتور داد. یا کار ماندگار دیگر ایشون همون چیزی که اول ویدیو گفتیم که تصویر ما رو از اندازه کشورها و قاره‌های خورده‌ای معوج کرده، کاریه که ایشون قرن 16 کرد و الان ما میگیم که این اشتباهه، اینو نباید، این کارو نباید ادامه میدادیم، نباید ادامه، تصویر ما از دنیا نباید بر این اساس باشه. البته کارش علت داشت، میگن این نقشه راهنمای دریانوردا قرار بود باشه، واسه همینم وقتی میخواست اطلاعات طول و عرض جغرافیایی و اینا رو بده، اولویتش به این بود که زاویه و جهت حرکت درست باشه، نه اندازه و مساحت کشورها، چون برای دریانورد اونه که مهمتره که بدون با چه زاویه‌ای میخواد بره، چه کورسی میخواد بره دیگه. اما خب این تصمیمی بود که هزینه داشت. هزینه‌ش هم این بود که
هرچی از خط استوا دور بشی اندازه کشورها بزرگتر از واقعیت نشون داده میشن. خط استوا، این اکواتور، این خط فرضیه که میگیم وسط زمینه، بالاش میشه نیمکره شمالی، پایینش میشه نیمکره جنوبی. مبدأ عرض جغرافیایی، مدار 0 درجه جغرافیایی. این تصمیم باعث شد یک انحرافی ایجاد بشه. خیلی بحث درباره رابطه نقشه و قدرت درست بشه، چون فقط یه خطای بصری نیست دیگه، یک برداشت نادرستی رو در ذهن ما مخاطب میشونه از اهمیت جغرافی، از اندازه کشورها و از اهمیتشون و شاید از قدرتشون. یعنی نقشه‌ای که شاید هدفش فقط کمک به ناوبری بود شد تصویری از جهان که قدرت رو نشون میده متمرکز در شمال، در جاهایی که به قطب نزدیکترن، مثل اروپا، مثل آمریکای شمالی، مثل روسیه. اینا خیلی بزرگتر نشون داده میشن. اروپا 2 برابر اون چیزی نشون داده میشد که در واقع بود. آفریقا با اون عظمتش کوچیکتر نشون داده میشد. آسیای جنوب شرقی فشرده و باریک و اینا بود. آمریکای شمالی یک پهنه عظیم بود. برزیل رو باز نگاه کنی، برزیل تو نقشه مرکاتور و در واقعیت تفاوت داره با هم دیگه. یا آلاسکا رو نگاه کنی، در واقعیت اندازه لیبیه ولی تو نقشه مرکاتور باز دوباره یک زمین عظیمیه. میگن جا افتادن این نقشه همزمان با البته استعمار و اینا حس سلطه کشورهای شمال رو تقویت کرد. واسه همینم در این دهه‌های اخیر اعتراض هست بهش، میگن که نه، باید نقشه‌های دیگری بیاریم جایگزین بکنیم که ابعاد توش درست‌تره، مثل این نقشه‌ها. بعضی از کشورهایی که سابقه مستعمره بودن داشتن الان دارن از اینجور نقشه‌ها استفاده میکنن تو مدرسه‌ها. منتها روی بیشتر دیوارهای کلاس درس در جهان و تو ذهن ما فکر میکنم همچنان نقشه مرکاتوره که باقی مونده. یک کاربرد دیگه این نقشه از اون دوره این بود که ابزار فتح هم بود. در همون عصری که بهش میگیم عصر اکتشاف، این امپراتوری های استعماری پرتغال، اسپانیا، هلند، بعدن بقیه، اینا قبل از هر کاری باید میفهمیدن، نقشه‌ای میکشیدن که بعد بتونن صاحب یه جایی بشن. پرتغالیا گفتیم وقتی میخواستن راه بیفتن برن دنیا رو بگیرن، گسترش بدن قدرتشون رو خارج از مرزهای کشور کوچیک خودشون، یه مدرسه رو انداختن، 3 تا چیز روش کار میکردن زمان هنری دریانورد: کشتی سازی، ناوبری و نقشه کشیدن. با اینا بود که پرتغالیا قبل از 1500 میلادی از سواحل آفریقا نقشه های نسبتاً دقیقی داشتن. فهمیده بودن برای اینکه شما بری استعمار کنی لازم نیست بری همه جای زمین بجنگی. شما باید بتونی درست نقشه داشته باشی، ارض جغرافیایی اینا رو درست در بیاری، بتونی درست ناوبری کنی اونجا برسی، کشتیایی داشته باشی که بتونن اونجا ببرنت. و بعد با اینا چون ما تونستیم علمی اندازه بگیریم، پس کنترلش هم مال ماست. این تبدیل شد به قدرت برای پرتغال در سواحل برزیل، در آفریقا، در قشم، در هرمز، در جنوب آسیا، در هند. نقشه برای اینه که برای اینا مهم بود. تو اسپانیا یک بوروکراسی کاملی داشت، وزارت نقشه داشتن، یک شبکه پیچیده ای از کارتوگراف و دریانورد و مامورای سلطنتی و محرمانه نگه می‌داشتن نقشه‌های رسمی رو. میگفتن هر خطش ادعای سیاسیه. از کوبا، از پاناما نقشه می‌کشیدن که بتونن مثلا بهتر مدیریتش کنن، بتونن اونا رو شکست بدن. اونجا ابزار کنترلشون بود. به هلندیا که رسید ماجرا پیچیده‌تر شد. شرکت کمپانی هند شرقی هلند از همون اول یه شرکت نقشه محور بود. قرن 17 هلندیا مهندسای نظامی و نقشه بردار و دریانورد و اینا تربیت میکردن. مأموریتشون بود که سرزمین‌های جدید رو بگیرن و تصویر سازی کنن. گفتم یه دفعه که ساحل غربی نروژ رو هلندیا نقشه بردار، مثلا نقشه‌شو اینا در آوردن در جستجوی مسیری از شمال شرق به آسیا. در هلند نقشه کالای لوکس هم حساب میشد، ابزار تجاری هم حساب میشد، نقشه تزئینی اقیانوس هند میکشیدن، مثلا خرید و فروشش میکردن. معلومه وقتی این کشورها دارن اینطوری میافتن دنیا رو تسخیر میکنن، نقشه خیلی مهم میشه. پاپ اومد بین اسپانیا و پرتغال وساطت کنه، نقشه رو گذاشت وسط. گفتن که خب اینجا خط میکشیم، یه خط فرضی میکشیم، این ورش مال اسپانیا، این ورش مال پرتغال. معلومه هست که چرا ابزار قدرت
این که شما بتونی یک سرزمینی رو بکشی، روش اسم بذاری، مرز تعیین کنی، اینا یعنی کنترل داری دیگه. حتی اگه هنوز پاتو اونجا نذاشتی، اینا یعنی شما کنترل داری. خیلی وقتا نقشه رو با اطلاعاتی میکشیدن که از قبل داشتن، با حدس و گمان، با شنیده ها، با برداشت هایی که از مسافران میگرفتن قبل از اینکه اونجا نیرو پیاده کنن. بر همین قبل از اینکه نیرو پیاده کنن، قبل از اینکه پاشون رو جای بذارن، ادعای مالکیت میکردن. این ادعای مالکیت رو یه لحظه هم اگه تصورم بکنی، بدون نقشه نمیتونستن بکنن، باید نقشه‌ای می‌داشتن. برای اینی که نقشه کشیدن انقدر براشون مهم بود. هم بذر سلطه بود، هم سند مالکیت بود، هم حالا ابزار بود دیگه. بدون نقشه کشتی شاید راهشون هم پیدا نمی‌کردن. بدون نقشه نمیتونست کسی ادعا کنه اینجا مال منه. اون کاغذ، اون ادعا پشتش به نقشه بود. حالا البته همه این استفاده هایی که میگیم نقشه به عنوان ابزار قدرت در دوره رنسانس و اینا داشت، در مقابل اون چیزی که بعدش شد دستگرمیه، بازیه. در دوره روشنگری قدرت های در حال رشد اروپا، نقشه براشون شد زبان رسمی مرز کشیدن، کشور درست کردن، ملت جدید تعریف کردن. هر جای قدرتی میخواد زمینی رو کنترل کنه، یه نقشه برداری لازم داره کنارش. کنار شمشیر، خطکش و پرگارم ابزار گسترش قلمروه. یه جایی که اینو خیلی خوب میشه دید در پیمان صلح وستفالی است. صلح وستفالی در دل عصر روشنگری 1648 یک پیمان مهم تاریخی در اروپا اومد، جنگ‌های 30 ساله اینا رو تمام کرد و یه چیز تازه‌ای در اروپا ساخت شد، بنیان نظم تازه‌ای که بعداً برای دنیا هم تجویزش کردن. اروپایی که سالها و قرنها خون همدیگر رو ریخته بودن، سر اختلافات ارضی و مذهبی و همه چی به فجیع ترین شکل همدیگر رو کشته بودن، رسیدن به یه جایی گفتن بشینیم مرز مشخص بکشیم، کسی اونور مرز اون یکی نره. و حالا این مرز معنی هویتی هم پیدا میکنه. مایی که این ور مرزیم با هم خوبیم، با اونایی که اون ور مرزن بدیم. چرا؟ چون مرز میگه. و وقتی میگیم مرز مهم شد، یعنی نقشه مهم شد. مرز رو نقشه است. پس نقشه بازم جدی تر شد. نقشه دیگه تصویر هنری که نیست، ابزار ساده راهیابی دریایی و تجارت هم نیست، فقط دیگه وسیله کشورگشایی هم نیست. الان زبان رسمی و الزام آور حکومت هاست برای اعمال قدرتشون. زبان مشترک ارتش، دولت، خزانه. بدون نقشه نه برنامه ریزی میتونن بکنن دیگه، نه تصمیم میتونن بگیرن، حکومت نمیتونن بکنن. از اینجاست که میبینید دولت ها شروع میکنن مدرسه نظام را میندازن. تو درسای مدرسه ها نقشه کشی هم هست. جغرافیدانا حرفه‌ای دارن، آدمایی که فقط نقشه کش نظامی نیستن. جغرافیدان یک آدمی که پلی میزنه بین سنت نقشه برداری و دریایی و زمینی، از داده های زمینی تا طراحی استراتژیک همه چی رو به هم ربط میده. انجمن جغرافی توی کشورهای اروپایی خیلی نهاد مهمیه، خیلی اسمش رو میشن تو اسکاتلند، توی انگلیس، جاهای دیگه. نگاه روشنفکرای عصر روشنگری به نقشه خیلی جالبه. خیلی پورتره های شاهزاده ها و مثلا پرنسس هم چی اینا رو نگاه میکنی، یه کره نقشه‌ای کنارشونه. جان لاک مثلا ایده آموزش مدرن و اینا خیلی منتسبش میکنن به ایشون، معتقد بود که بچه‌ها باید خیلی زود خونه‌شون رو که یاد میگیرن باید یه کره زمین و یه خط استوا و نصف النهار و اینا رو هم بشناسن. خیلی میگفت اینا مهمه. کره میگفت باید دم دست بچه باشه. و جان لاک اینو میگفت، بنده کمترین هم در این مورد با آقای لاک هم نظرم. خیلی واقعا مهمه. از نظر لاک جغرافیا فقط دونستن جاها نبود، تمرین استدلال و فکر کردن و اینا هم بود. برای همین هم هست که میگم تو پورتره ها و اینا گاهی میدیدی اون گوشه کره‌ای هم هست، یه نقشه‌ای هم هست. یعنی بله آقازاده مثلا در کارهای علمی هم هستن. تو دایره المعارف هم نقشه اومد یک جزئی از شبکه دانش شد. چه توی کشورهای اروپایی که پیشتاز مدرنیزاسیون بودن، چه توی کشورهای مثل روسیه که مثلا با پتر کبیر دنبال اونا داشتن میرفتن. وقتی پتر برگشت به روسیه از سفر اروپا، آکادمی علوم راه انداخت در شهر جدید ساخته سن پترزبورگ، به نقشه برداری اونجا اعتبار داد.
و این درسی که پتر از اروپا یاد گرفت و اومد تو سن پترزبورگ پیاده کرد، دودش به چش ما رفت، دودش به چش ایران رفت. روسیه تزاری رو داد، کلا نقشه برداری کردن که بتونن زمیناشون رو بفهمن و اداره کنن و بعدش گسترش بدن. هر کی ابزار نقشه برداری داره، ابزار گسترش قلمرو رو هم داره. این که روسیه در زمان قاجار اومد قفقاز رو بالاخره از ایران گرفت، اینو میتونیم داستان جنگ رو ببینیم و جنگ فتلیشا و اینا رو ببینیم. میتونیم هم یه خورده ببریمش عقب، بریم دوره‌ای که در زمان پتر کبیر روسا اومدن نقشه قفقاز و شمال ایران رو در آوردن برای خودشون. ایران نقشه داشت؟ نداشت. روسا نقشه داشتن. تو همون نقشه ها تا ارس رو مرز خودشون دیدن، یعنی ارس رو مرز طبیعی خودشون گذاشته بودن. و خیلی جالب اینه که وقتی بعد از جنگ دوم ایران و روس توافق میخوان بکنن، روسایی که تا میانه هم آمدن حاضر میشن برگردن برن عقب تا کجا؟ تا همون جایی که اون نقشه ها نشون میداد، برن تا ارس، آذربایجان ایران رو ول کنن، چون ارس رو مرز طبیعی میدونن انگار. یا اونور دنیا تو جنگ‌های 7 ساله معروف به جنگ جهانی سوم در آمریکای شمالی، بریتانیا و فرانسه دارن با هم می‌جنگن، نقشه براشون میدان جنگ، ابزار جنگ. دیگه دوره‌ای که بدون نقشه اصلا فرمانده‌ها نمیتونن بجنگن. در هند کمپانی هند شرقی با نقشه است که داره هند رو کنترل میکنه. نقشه‌های توپوگرافی و نقشه‌های منابع و اینا بهشون کمک میکنه که اطلاعاتی بهشون میده که خود هندیان ندارن، با این دید ندارن. با اینه که میتونن بین حکام محلی تفرقه بندازن، بدونن کجا نیرو ببرن، چطوری مالیات ببندن، چطوری زمین تنظیم کنن. با این دانشه که هندو اداره میکنن تا حد زیادی. معلوم هست میگن چو دزدی با چراغایت گزیده تر برد کالا. نقشه چراغی بود دست استعمارگرها. استعمارگری که نقشه داشت خیلی بهتر میتونست کارش رو پیش ببره. انگلیسی‌ها آمریکا رو که می‌خواستن بگیرن مستعمره کنن، نقشه ابزار کارشون بود، نقشه بیانیه سیاسیشون بود. یه نقشه عظیمی کشیدن 2.5 متری، مرزهای 13 مستعمره رو با جزئیات نشون میداد، در رقابت با نقشه معروف فرانسویا لوئیزیانا که چند سال قبل‌تر کشیده شده بود. این یه طوری کشیده بودن بریتانیایی‌ها که نشون بده رئیس کیه، که قدرت اصلی اینجا ماییم. مستعمرات 13 گانه رو قرمز پررنگ کرده بودن، حتی جاهایی که هنوز کامل تصرف نکرده بودن رو. در مقابل مناطق فرانسه رو با یه طوری کشیده بودن که گم شده بود توی مناطق بومی، که اینجا مال ماست و مشخص، بقیهش قابل بحثه. کنار همون نقشه حالا یه زن بومی هم با بچه هست و کشتی هم هست و کارگر هم هست و مردای شیک پوش هم کنار صندوق گنج هستن. پروژه استعماری رو خیلی خلاصه نشون میده داستانش چیه. این نقشه رو فرانکلین هم چند تا ازش سفارش داده بود. موقع امضای اعلامیه استقلال هم توی ساختمان ایالت پنسیلوانیا آویزون جان آدامز هم همین نقشه رو داشت. نقشه مهمی بود و برای اونا خیلی مهمتر بود. ما نقشه رو الان میبینیم، نقشه به ما داره میگه دنیا چطوری هست. برای اینا میخواست نشون بده دنیا چطوری باید باشه، آینده رو ترسیم میگرد، اینطوری که میخوایم باشه بود. و این داستان رو میشه ادامه داد. میتونی بیاری تا قرن 20 ببینی قصه نقشه چه چرخ مهمی خورد اینجا، وقتی که دیگه همه دنیا کشف شده بود اصطلاحاً، از جنوبگان تا شمالگان تا دل آفریقا، دیگه ناشناخته‌ای روی زمین نمونده بود. اکتشاف پروندهش بسته شده بود. حالا نقشه‌هایی که میکشن همه کره زمین رو پوشش میده دیگه. یعنی طبیعت مسخر ما شد. قدرت انسان طبیعت رو تحت کنترل خودش در آورد، که حالا از ستونهای مدرنیته هم هست دیگه. انسانه که مرکز جهانه، طبیعت نیست. نقشه قدرت جهانی، نقشه مرز و ملت. و حالا از این نقشه ایده در میاد که این دنیای حالا کشف شده چطوری کار میکنه، باید توش چه کار کنیم، ما قدرت‌های بزرگ چطوری باید توش کار کنیم. مثلا تو سنت آنگلو ساکسون 2 تا تفکر مهم هست. 2 تا آدم رو اسم میبریم به عنوان مثال. یکی مکیندر، یکی آلفرد ماهان. مکیندر اصلا جغرافیدان، کارش با نقشه است. ایشون یه کتابی نوشت، محور جغرافیایی تاریخ، با این ایده که تصمیم‌های بزرگ درباره دنیا رو باید با نقشه بگیریم، با فاکتورهای ژئوپلیتیکال باید بگیریم، نه با ایده ها و ایدئولوژی و اینا.
ادعای بزرگش تو این کتاب این بود که دنیا رو میخوای کنترل کنی، خشکی رو باید کنترل کنی. راز سلطه در خشکیه. قلب اوراسیا، همون هارتلندی که در نقشه ها خیلی هم بزرگتر از اندازه واقعیش دیده میشه، اصل داستانه. هر کی اینجا رو داشته باشه میتونه کل دنیا رو بگیره. معروفه، میگن البته از اون ور میگفت هر کی اروپای شرقی رو کنترل کنه هارتلند رو کنترل میکنه، هر کی هارتلند رو کنترل کنه جزیره جهانی رو کنترل میکنه، هر کی جزیره جهانی رو کنترل کنه کل دنیا رو کنترل میکنه. خیلی این ایده بحثای مهمی درست کرد در ابتدای قرن 20، مثلا در زمان کنفرانس صلح پاریس بعد از جنگ، یا در مقابل این ایده که داشت از رو نقشه اهمیت خشکی و قدرت بری رو برجسته میکرد، کسی هم بود مثل آلفرد ماهان، دریا سالار و استراتژیست آمریکایی. نگاهش بیشتر متوجه دریا بود. ایشون نقشه رو اینطوری میدید که کلید قدرت روی آب هاست. هر کی دریا رو کنترل کنه تجارت جهانی رو کنترل میکنه، راههای استراتژیک رو دستش میگیره. تاریخ رو هم اینطوری میفهمید. چرا بریتانیا قدرت شد؟ چون دریا رو داشت. چرا اسپانیا افول کرد؟ چون نیرو دریاییش افت کرد. بر همین برای آمریکا هم نسخه میپیچید که اگر آمریکا میخواد قدرت جهانی بشه باید ناو بسازه، باید اقیانوسا رو بگیره. اینا دو تا نگاه کنار هم که نقشه قرن 20، ژئوپلیتیک قرن 20 از تو این در میاد. خشکی در مقابل دریا. شطرنجی که یه طرفش هارتلند اوراسیا بود، یه طرفش اقیانوس‌های جهان. و تاریخ بعدی اصلا از جنگ‌های جهانی تا جنگ سرد، اینا رو میشه ادامه همین دعوا دید. میشه اومد جنگ سرد رو نگاه کرد، چه جنگ سرد رو چه قبلش بازی بزرگ قرن 19 رو، و دید که این قدرت‌های رقیب چطوری دعواشون رو نقشه نشون میدادن، چطوری بازتاب میدادن نگاه خودشون رو، ترس‌هاشون رو، تهدیدایی رو که احساس میکردن رو و برنامه‌های آینده و جاه طلبی‌هاشون رو چطوری رو نقشه نشون میدادن. در هر دو مورد اینا که به جنگ بازی بزرگ جنگ سرد قرن 19 هم میگن، جنگ سرد قرن 20 هم که دیگه معروفه، دو تا برداشت، دو تا شبکه دانش، دو تا شبکه قدرت از یه پدیده مشترک نقشه هایی تولید میکنن کاملا متفاوت. چرا نقشه هاشون متفاوته؟ چون ایده هاشون متفاوته. چون نقشه ابزار ذهنیت ساختن و فکر کردن و دنبال کردن نگاه های ژئوپلیتیکه. و اینو ما الان در طول تاریخ تونستیم مرور کنیم، ببینیم. دیدیم که نقشه اول چقدر شبیه نقاشی بود، هرچی اومد جلوتر کاربردش مهمتر شد، مفهوم به قدرت چقدر وصل شد. دیدیم چقدر مفهومش عوض شد از یک محصول فرهنگی که مثلا باورها و تخیلات و ارزش‌ها و نگاه مردم رو داره به دنیا نشون میده، تبدیل شد به بازتاب دهنده روابط نقدرت. فهمیدیم نقشه بازنمایی دقیق کره زمین نیست، نقشه تفسیری از کره زمین. و وقتی میگیم تفسیر یعنی تفسیر کننده قدرتی داره، یعنی نقشه داره بجز اندازه طبیعی درباره قدرت به ما حرفهایی میزنه. وقتی شما قدرت بودی مرکز جهان بودی. چینی‌ها خودشون رو مرکز جهان میدیدن. در ایرانی ها در سنت ایران هخامنشی و ساسانی و اینا مرکز جهان میدیدن. بر همین نقشه هایی که در دوره اسلامی هم کشیده میشه ایران و این ایران کنونی رو میبینی در مرکز جهان میبینی توش. در دوره های بعدی هم نقشه بازتابی از قدرت سیاسی موند. بر همینه که نقشه میگیم ابزار فنی نیست، فقط ابزار ژئوپلیتیک. پشتش جغرافیا هست، قدرت هست، رقابت ها هست. و ما که میخوایم از نقشه ها استفاده کنیم باید حواسمون به این وجه ماجرا هم باشه. و اصلا پارادوکس داستان نقشه همینجاست که ما بدون نقشه جهان رو نمیتونیم بشناسیم، ولی نمیتونیم هم فقط نقشه رو ببینیم و احساس کنیم که جهان رو شناختیم.